دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمع صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. با صدای اذان صبح خودم اومدم و فهمیدم کل شب و بیدار بودم. تک و توک زنا بیدار شده بودن و داشتن میرفتن به حیاط واسه وضو گرفتن. از خواب بودن پسرا که مطمئن شدم از جا پا شدم و به سمت حیاط رفتم. عمارت اما انگار گرد غم روش پاشیده بودن. هنوز پارچه‌های سیاه مربوط به فوت بلقیس خانم پایین نیومده بود که پارچه‌های سیاهی برای خان کنارشون قرار گرفته بود. روزای سخت و تلخی بود. روزایی که واسه دشمنم هم از خدا نمیخواستم. و ترسناکترین قسمت ماجرا این بود که من اصلا نمیدونستم در آینده قرار چه اتفاقی بیفته. در نبود خان و بلقیس خانم چی به سر من و بچه ها می اومد؟ اصلا اون عمارتو قرار بود کی اداره کنه؟ منی که هیچ نسبتی به خان نداشتم و فقط مادر خانزاده هاش بودم، یا فیروزه‌ای که از شدت حال بد و پریشون احوالی اصلا نمیدونست کجای دنیاست. هرچند که وقتی حالش هم خوب بود، خانومی کردن و اداره کردن امور عمارت رو اصلا بلد نبود. از اون طرفم با کینه‌ای که از من به دل گرفته بود، معلوم نبود بعد از رفتن خواهرای خان چه بلایی سر من می آورد. هر چی که بود تمام مراسمات به بهترین شکل ممکن انجام شد. آقا الماس و بهرامم شخصا به تمام موارد رسیدگی می‌کردن و مراسمی در شأن خان برگزار کردن. فیروزه هم کمی حالش بهتر شده بود. کمتر بیقراری می‌کرد و بیشتر وقتش رو تو اتاقش می‌گذروند. فریبا هم مدام به من میگفت سعی کنم بهش نزدیک نشم و عطیه میگفت باید زودتر وسایلمو جمع کنم و برگردم خونه خودم تا قبل از اینکه فیروزه رسوایی جدیدی برام به بار بیاره. یادم مراسم هفتم خان هم تموم شد و خبری از عباس نشد. منم با صلاح دید فریبا وسایلمو جمع کردم و همراه بچه‌هام برگشتم خونم. 2 روز از برگشتنم به خونه گذشته بود و سرم گرم جمع و جور کردن ریخت و پاش پسرا بود که صدای ضربه‌های محکمی که به در می‌خورد باعث شد یهو دلشوره عجیبی به جونم بیفته. 4 قدم و سرم کردم و به سرعت به سمت در حیاط دویدم. در رو که باز کردم چشمم به عطیه افتاد که صورتش قرمز شده بود و نفس میزد. با دیدنم دور و بر و پایید و گفت عباس برگشته خانم جان. گفتم حالش خوبه؟ تونسته پیداشون کنه؟ نگاهی به اطراف انداخت و کمی به هم نزدیکتر شد و زمزمه کرد به همه گفته نتونسته کسایی که خان رو از بین بردن پیدا کنه. مثل این که بعد از حرفایی که تو مجلس خان زده چند نفری که از خان دلخوری داشتن میخواستن عباسو به درد سر بندازن و پای آژان رو بکشن وسط. ولی به من گفت بهتون خبر بدم که جسم بیجون هر جفتشونو فرستاده واسه ننشون. جیغ خفه‌ای کشیدم و دستم روی دهنم گذاشتم. واقعا به مرگ کسی راضی نبودم. اما اون 2 نفر به حدی کثیف و پست بودن که مرگ براشون کم بود. باید بیشتر از اینا عذاب میکشیدن. با ناباوری گفتم مطمئنی این کارو کرده؟ شرش کردنشو نگیره. عطیه وارد حیاط شد و سری در رو بست و گفت الان خودش میاد همه چیزو میگه خانم جان. جز من و شما قرار نیست کسی با خبر بشه. چند دقیقه‌ای گذشت تا بالاخره سر و کله عباس پیدا شد. به شدت شکسته شده بود. باورم نمیشد مرگ خان انقدر عباسو داغون کرده باشه. از حال روزش هم مشخص بود که روزهاست خواب و خوراک درستی نداشته. راهنماییش کردم تو نشیمن و از عطیه خواستم تا سری بره و یه چیزی واسه خوردنش بیاره. و خودم هم پشت سرش وارد نشیمن شدم. با دیدنم نیمخیز شد و دوباره تسلیت گفت. روبروش نشستم و بی مقدمه گفتم جفتشونو خلاص کردی؟ اخمی کرد و سری به نشونه مثبت تکون داد و گفت میدونم قول داده بودم تا قبل از 3 خان جسم بیجونشونو بندازم وسط عمارت، اما سخت پیداشون کردم. از طرفی اگه خبر مردنشون به گوش آژانا میرسید، نه فقط واسه من بلکه برای کل اهل عمارت مخصوصا دختر خان دردسر بزرگی درست میشد. وقتی رفتم و کمی آرومتر شدم فهمیدم بهتره مخفیانه این کار رو انجام بدم. با ورود عطیه عباس سکوت کرد. عطیه هم سری سینی نون پنیر و همینطور نیمرو رو جلوی عباس گذاشت و بیرون رفت. عباس که مشخص بود مدت هاست غذای درستی نخورده ازم اجازه گرفت و چند لقمه غذا خورد و بعد ادامه داد میدونستم که ایل تو تابستون کجا میره. منتها اگه خودم میرفتم ممکن بود کسی منو ببینه و خبرش به گوش اون 2 بیشرف برسه.
واسه همین به دیدن یکی از دوستای قدیمیم تو شهر رفتم و ماجرا رو سربسته براش تعریف کردم. اونم سرش درد میکرد واسه اینجور ماجراها و به هم قول داد که کمکم کنه. مشخصات ظاهری اون 2 نفر رو به رفیقم دادم و به عنوان خریدار فرش فرستادمش سمت ایل. وقتی برگشت به هم اطمینان داد که جفتشون تو ایلن و حالشونم خوبه. وقتی شنیدم انقدر راحت برگشتن ایل و حالشونم خوبه، بدتر از قبل مصمم شدم تو تصمیمم. واسه همین نقشه ریختم تا رضا رفیقم بهشون نزدیک بشه و باهاشون رفاقت کنه و بهشون وعده یه شب بودن با یه دختر روسو بده. اونا هم که تشنه اینجور چیزا بودن خیلی زود با رضا رفیق شدن و رضا تونست جفتشون رو بکشونه تو خونه‌ای که از قبل با هم هماهنگ کرده بودیم. با همکاری رضا به جفتشون مقدار زیادی نوشیدنی دادم، در حدی که دیگه نمیتونستن رو پای خودشون وایسن و منتظر دیدن یه حوری روسی بودن که رضا قولش رو بهشون داده بود. اما خب به جای اون با من روبرو شدن، ولی اونقدر تو حال و هوای خودشون نبودن که اصلا نمیدونستن من کیم. نشستم پای بساطشون و تو همون عالم زیر زبونشون رو کشیدم و یه چیزایی فهمیدم که نمیدونم اصلا حقیقت داره یا نه و نمیدونم اگه حقیقت داشته باشه بازگو کردنش اصلا کار درستی هست یا نه. عباس که سکوت کرد با کنجکاوی گفتم نگرانم کردی. چی شنیدی؟ چی گفتن مگه؟ عباس که مشخص بود هنوز تردید داره تو حرف زدن، بعد از کمی سکوت بالاخره به حرف اومد و گفت ازتون خواهش میکنم این حرفایی رو که قراره بزنم فقط بین خودم و خودتون بمونه، چون بهتون اعتماد دارم و میخوام حقیقت ماجرا مشخص بشه دارم بهتون میگم، وگرنه تا قیام قیامت بهتون نمیگفتم. و اینطور شد که بعد از مکسی کوتاه گفت مرتضی میگفت رومسیا خانم مجبورم این حرفا رو بزنم. زیر لب گفتم راحت باش، منم این خواهرتون، زنده باشم برادراتون. والا مرتضی میگفت چند باری با بدری خانوم، یعنی بدری خانوم به میل خودشون، آخه چطور بگم؟ در حالی که قلبم تون تون میزد با وحشت گفتم با بدری مادر ستاره؟ عباس سری تکون داد. بله خانم، با بدری خانوم. منم باورم نشد. گفتم زدید خانو از بین بردید، حالا میخواید خانواده‌اش رو بی‌سیرت کنید، میخواید الکی انگ بچسبونید به پیشونی ناموسش. منتها مرتضی گفت نشون به اون نشون که روی شکم بدری خانوم یه خال سیاه و بزرگه. حقیقتش با شنیدن این حرف خیلی شوکه شدم. نمیدونم راست گفته یا دروغ، اما بدری خانوم زن صاف و ساده ایه. حد زدم گولش زده باشن، اما مرتضی میگفت بدری خودش میرفته سر وقتش. مرتضی بیشرف مدعی بود به جز ستاره 3 بچه گیر بدری اومده که همه اونا پدرشون مرتضی بوده، ولی ظاهرا همه مردن. میگفت خان بعد از تولد ستاره به اندازه انگشتای دستشم به اتاق بدری خانوم نرفته. عباس که معلوم بود حسابی از گفتن این حرف معذب شده، با دستمالی که از توی جیبش در آورد عرق پیشونیشو پاک کرد و سرشو انداخت پایین. گلوم خور شده بود و سرم داشت گیج میرفت. باورم نمیشد. اصلا باورم نمیشد که بدری شیرین عقل همچین کاری کرده باشه. تو سرم 1000 فکر و خیال میچرخید و توان حرف زدن نداشتم که عباس با احتیاط گفت میگم خانم، من که زیاد با بدری خانم برخورد نداشتم. شما باید بهتر بشناسیدش. به نظرتون دیوونه بازیاش راسته یا اونم بازیه برای دست انداختن ما؟ مستحصل گفتم نمیدونم، واقعا نمیدونم. از این بشر 2 پا هر چی بگید برمیاد. اگرم مرتضی راست گفته باشه من بعید میدونم بدری از سر عقل این کارو کرده باشه. اگرم کرده دیگه ثابت کردنش دردی از ما دوا نمیکنه. هر کسی رو تو گور خودش میذارن. تو بگو با مرتضی و یاسر چی کار کردی؟ عباس از پنجره قدی خیره شد به حیاط و با صدای آرومی گفت فقط بدونید جفتشونو اونطور که حقشون بود از بین بردن. بعدم انداختمشون جایی که عقل جنم بهش نرسه. تاوان دست درازی به خانواده خانو از بین بردن خود خان رو با جونشون دادن. اونقدر وقیح بودن خانوم که وقتی پای بساطشون نشسته بودم بهم گفتن که خان رو چطور از بین بردن. خانم، اگه این 2 نفر غریبه‌ای بودن و این بلا رو سر خان و خانواده‌اش آورده بودن، من اینقدر نمیسوختم و داغون نمیشدم. بیشتر حرص و خشم من از اینجاست که خان سالها به اینا لطف کرد. به حکم آشنایی هر چی خواستن نگفت بهشون. حتی یه بار ندیدم باهاشون بد رفتار کنه. اما اونا چیکار کردن؟ چطور جواب محبتای خان رو دادن؟ آهی کشیدم و گفتم کی فکرشو میکرد این ماجرا
اینقدر عواقب داشته باشه. ای کاش زبونم لال میشد و از اول به بلقیس خانم نمیگفتم. عباس از جا بلند شد و گفت اتفاقا شما کار درستو کردید خانم. درسته تاوان سختی پس دادیم. اما زنده موندن و نفس کشیدن اون دوتا حیوان توی این دنیا واقعا ظالمانه بود. معلوم نبود قرار بود چند نفر دیگر رو بدبخت کنن. اینا رو گفت و همونطور که به سمت در میرفت ادامه داد خانم با اجازه شما میخوام از این ده برم. بعد از 40 خان میرم. دلم میخواست تا سالگردش اینجا باشم. اما نمیتونم. با تعجب گفتم کجا بری؟ چرا؟ من سالهاست دلم میخواسته برم شهر. منتها به خاطر خان دلم نمیومد برم. اما الان دیگه هیچ تعلق خاطری به اینجا ندارم. اون عمارت منو یاد خاطرات زیادی میندازه. دیگه دلم نمیخواد پا بذارم توش. اونجا واسه من بدون تیمور خان ویرانه‌ای بیش نیست. به سمت در رفت و لحظه آخر برگشت و گفت یه چیزی هست که به زودی خودتون میفهمید. اما دلم میخواد زودتر بهتون بگم. خان چند وقت قبل وصیت‌نامه‌شو نوشت و تحویل ملای روستا داد. احتمالاً 40 که برسه ملا میاد و وصیت‌نامه رو باز میکنه. من کم و بیش از متنش خبر دارم. احتمالاً سر وصیت‌نامه با فیروزه خانم به مشکل میخورید. پس حواستون رو جمع کنید و از الان آمادگیشو داشته باشید. زیر لب تشکر کردم و راهیش کردم بره. تا اون روز برخورد زیادی با عباس نداشتم. فقط میدونستم به شدت به خان وفاداره و حرف خان براش سنده. اما خب همیشه فکر میکردم آدم بیرحم و بی احساسی باشه. چون با وجود اصرارای خان برای ازدواجش هیچ وقت راضی به ازدواج نشده بود. و با خودم میگفتم این مرد هیچ احساسی نداره که نیازی هم به ازدواج احساس نمیکنه. اما حالا که کم و بیش از ماجرای زندگیش با خبر شده بودم، فهمیده بودم که چقدر جوون و خوب و لایقیه. طبق گفته های عباس خان بهش لطف کرده بود و عباس هم به بهترین شکل ممکن بهش وفادار مونده بود. البته که به یاسر و مرتضی هم لطف کرده بود. ولی اون دوتا عوضی چی کار کرده بودن؟ خانواده خان و زندگیشو نابود کرده بودن. با مرور رفتار عباس و اون دوتا موجود کثیف تازه میفهمیدم چرا میگم بعضی آدما نمک نشناسن و بعضیا قدردان. اون روز وقتی که عباس رفت، عطیه با عجله به سمت اتاقم رفت که بهش پناه برده بودم تا کمی دور از هیاهوی بچه‌ها بشینم و فکر کنم باید چه گلی به سرم بگیرم. عطیه با دیدنم تو اون حال روز گفت چی شده خانم جان؟ چرا وضع و حالتون این شکلیه؟ گفت چطوری اون دوتا رو از بین برده؟ دست روی بینیم گذاشتم و با حرص گفتم اینقدر از بین رفتن حرف نزن. میفته تو دهن بچه‌ها بدبخت میشیم ما. بعدم مختصر ماجرا رو براش گفتم و ازش قول گرفتم این ماجرا بین خودمون بمونه. اما حرفی از ماجرای بدری نزدم. ولی خب دلم طاقت نمی آورد. خیلی دلم میخواست بدونم بدری واقعا به خان نارو زده یا نه. واسه همین ساعتی بعد عطیه رو صدا زدم و دلمو به دریا زدم و بهش گفتم میگم عطیه تو تا حالا بدری رو توی گرمابه دیدی؟ عطیه سری تکون داد. نه خانم جان. بدری هم عین شما و فیروزه خانم روزای خاصی میرفت گرمابه. بلقیس خانمم قبلش خبر میفرستاد تا گرمابه رو واسش قرق کنن. گفتم خب اینو ولش کن. تا حالا تو این سالها رفتار مشکوکی از بدری ندیدی؟ چه میدونم. رفت و آمد مشکوکی چیزی؟ عطیه کمی فکر کرد و گفت والا همه کارای بدری عجیب و غریب خانم جان. از غذا خوردنش تا حرفای بی سر و تهش. منظورتون چیه؟ چی رو میخواید بفهمید؟ لب گزیدم و گفتم هیچی عطیه. فقط میخواستم بدونم بدری تو مدتی که زن خان بود جایی هم میرفت که تنها بره و برگرده؟ عطیه سری تکون داد. آره خانم جان. چند وقت یه بار میرفت سمت ایل. میگفت میرم به قوم مادریم سر بزنم. چند بار اولم بلقیس خانم یکی از خدمه رو باهاش میفرستاد. اما بعد از چندین بار رفت و آمد به بلقیس خانم گفته بود اونا گفتن اگه کسی همراهش باشه اون نفر همراه رو از بین میبرن. تفلک بلقیس خانم هم مونده بود که چی کار کنه و چی کار نکنه. واسه همین 1-2 باری تنهایی فرستادش و از دور حواسش بهش بود. وقتی دید مشکلی نیست دیگه بعد از اون کسی رو باهاش نفرستاد. کلافه گفتم چند وقت یه بار میرفت و میومد. چی بگم والا خانم جان؟ گاهی هفته یه بار، گاهی هم 2 بار. واسه چی این سوالا رو میپرسید؟ دست عطیه رو گرفتم و گفتم یه کاری برام بکن. هر جور شده این بار که بعدی رفت گرمابه تو هم باهاش برو. میخوام بری و به بهونه شستنش نگاه کنی ببینی یه خال سیاه روی
روی شکمش هست یا نه؟ وقتی جواب این سوالو بهم دادی بهت میگم ماجرا از چه قراره. عطیه کمی اصرار کرد و وقتی دید من قصد حرف زدن ندارم دلخور از جا بلند شد و سمت مطبخ رفت. تو سرم هزار جور فکر و خیال بود. نمیخواستم تا زمانی که حقیقتو نفهمیدم خدای نکرده تهمتی به بدری بزنم که اگه ناحق باشه تا قیام قیامت دامنگیرم بشه. البته که حتی اگه من حقیقت رو میفهمیدمم کاری ازم ساخته نبود. فقط کاش میتونستم کاری کنم و ستاره رو از بدری بگیرم. دختر بیچاره با مادری که داشت معلوم نبود بعدها چی به سرش میومد. تا 1-2 روز خیلی فکر کردم و در نهایت تصمیم گرفتم بعد از مطمئن شدنم ماجرا رو به فریبا بگم و حتی اگه لازم شد عباس رو هم خبر کنم تا همه چیزو به فریبا بگه. با بدری که نمیتونستیم کاری کنیم اما میتونستیم ستاره رو ازش بگیریم تا تو محیط امن و آرومی بزرگ بشه. قطعا با مرگ بلقیس خانم و خان اون امارت از هم میپاشید. جز عباس و مباشر خان هم که کسی از کارای خان سر در نمی آورد. عباس که اولین نفری بود که میخواست ترکمون کنه، مباشر خان هم بی برو برگرد بعد از خان ترکمون میکرد و قطعا بعد از خونده شدن وصیت‌نامه و مشخص شدن اموال خان و تقسیم ارث دیگه امارت خالی از سکنه میشد و احتمالاً به وارث بعدی میرسید. یادم قبل از 40 خان بود که عطیه برام خبر آورد که به 1000 جور نقشه و حیله بالاخره تونسته بعد از مدت‌ها با بدری بره گرمابه و به بهونه شستنش و کیسه کشیدنش بدنش رو ببینه. عطیه از خال سیاهی میگفت که دقیقاً وسط شکمش قرار داشت. همون خالی که مرتضی حرفش رو زده بود و نگم از حال و احوالم وقتی شنیدم حرف مرتضی درست بوده و نشونی که داده کاملاً دقیق بود. گاهی با خودم میگفتم آخه مگه من چند سالمه که باید اینقدر چیزای وحشتناک شنیده باشم، چیزایی که از پیمانه صبر من خارج بود. یادم اون روز عطیه اونقدر اصرار کرد که مجبور شدم ماجرا رو بهش بگم. عطیه بعد از شنیدن ماجرا در حالی که دهنش از تعجب باز مونده بود گفت واقعاً؟ یعنی بدریم؟ ای خدا خیرش نده. ببین با دیوونه بازیش زندگی چند نفر رو نابود کرد این زنی که اگه خودش پا نمیداد که مرتضی نمیتونست مجبورش کنه. به خدا خانم جان این شیرین عقلیاشم بازی خودشه وگرنه مگه میشه ندونه این کار گناهه. خدا خودش رحم کنه. خدا میدونه شر این ماجرا گردن کی رو میگیره. با جدیت گفتم از این موضوع به احدی حرف نمیزنی عطیه. از جایی به گوشم برسه تو رو مقصر میدونه. عطیه من نمیخوام بدری رو رسوا کنم چون نمیتونم ثابتش کنم نه دردی ازمون دوا میکنه، ولی میخوام تلاش کنم ستاره رو ازش بگیرم. اصلا تنها دلیلی که این ماجرا رو پیگیری کردم هم همین بود. خودت میدونی بدری ذره‌ای حس مادری به اون دختر بیچاره نداره. با حرفایی هم که شنیدیم معلوم نیست بعد از رفتنش از امارت چه بلایی سر دخترش بیاد. الانم که دیگه نه قادر خان هست نه بلقیس خانم و نه تیمور خان مجبورم حقیقت رو به فریبا خانم بگم تا فکری برای این دختر بکنه. هرچی نباشه اخلاق و روحیات اون بیشتر از همه شبیه به بلقیس خانومه. عطیه سری تکون داد و کلافه گفت دختر بیچاره تاوان خطای مادرش رو داده خانم. خدا ازش نگذره الهی. اون روزا گذشت و در چشم هم زدنی مراسم 40 خان رسید. توی اون مدت مراسم 40 بلقیس خانم رو هم گذرونده بودیم. با کمک عباس و دامادای خان و همینطور پدر و برادرای فیروزه مراسمی در خور شأن و شخصیت خان برای 40 گرفته شد. به تمام دههای اطراف هم غذا فرستادن و هیچ کس رو دست خالی نفرستادن. منم به اصرار فریبا همراه پسرا به امارت رفته بودم. هرچند فیروزه با نفرت نگاه میکرد اما دلم خوش بود به حمایتای فریبا که کنارم نشسته بود و حواسش به فیروزه بود. چشم چرخوندم و وقتی ستاره رو حین بازی دیدم رو به فریبا گفتم چی به سر ستاره میاد فریبا خانم؟ فریبا با تعجب نگام کرد و گفت چی قراره به سرش بیاد؟ کنار ننش میمونه. قطعاً بدری و ستاره هم سهمی از اموال خان دارن. سهمشون رو میگیرن و زندگیشون رو میکنن. منم بهشون سر میزنم. اگه بشه 1-2 تا از خدمه امارت که مورد اعتمادم هستن رو هم میذارم پیش بدری تا 6 دنگ حواسشون به ستاره باشه. دلم میخواست زودتر ماجرا رو برای فریبا بگم اما باید تا موقع خونده شدن وصیت‌نامه صبوری میکردم. اما این وسط یه چیزی واسم خیلی عجیب بود. اینکه چطور هیچ کس بدی شک نکرده بود. بدری عقل درست درمونی نداشت و دهنش هم چفت و بس نداشت. و این خیلی عجیب بود
که هیچ وقت در مورد خطایی که کرده بود حرفی نزده بود و کسی رو به شک ننداخته بود. مراسم به خوبی برگزار شد و بعد از غروب آفتاب در همسایه و دوست آشنا و بزرگان و ریش سفیدای آبادیای اطراف که اومده بودن همگی برگشتن به خونه هاشون. حتی مهمونایی که از شهرم اومده بودن همون شبونه راهی شدن و رفتن و حالا دیگه فقط خواهرای خانو داماداشون مونده بودن و آقا الماس و برادرای فیروزه و بهرام. تو مراسم 40 خیلی تلاش کرده بودم تا با بهرام چش تو چش نشم، چون حس می کردم نگاه همه روی منه و منتظرن کوچکترین خطایی از جانب من ببینن تا برام ماجرا بسازن و یک کلاغ شلکلاغ کنن. عباس و مباشر خانم تو حیاط بودن. دست شهریار رو گرفتم و خواستم از جان بلند شم که ثریا اشاره‌ای بهم کرد و گفت بشین نفیسه جون، قراره وصیت‌نامه خانداداشم خونده شه. فیروزه با تعجب گفت وصیت؟ تیمور مگه وصیت نوشته بود؟ ثریا اشاره‌ای بهم کرد و گفت مگه میشه کسی با این همه مال و ملک وصیت نداشته باشه؟ اونم کسی که خانه چندین و چند آبادی بوده. بعد از فوت ننم بود که یه روز اومد به من گفت وصیتشو نوشته و داده دست مولای ده. امشبم قراره حاج صادق بیاد و وصیتو در حضور همه بخونه. بعدم رو کرد به خسرو و گفت عمه جون برو به عطیه بگو بیاد، کارش دارم. خسرو چشمی گفت و به سرعت به سمت حیاط رفت. عطیه که اومد ثریا رو بهش گفت برو بدری رو خبر کن بیاد، اونم به عنوان زن خان حق داره تو این مراسم باشه. فیروزه پوست خندی زد و گفت زن شیرین عقل خان، اون اصلا از این چیزا سر در نمیاره، همین که یه غذایی بدید ببره برای اونا براش بسه. ثریا نگاه بعدی به فیروزه انداخت. به هر حال اونم زن تیمور بوده، سهم اون و دخترش از تو هم بیشتره. فیروزه با این حرف ثریا رو ترش کرد و کمی به پدرش نزدیک شد و چیزی زیر گوش پدرش گفت. نیم ساعت بعد درست لحظه‌ای که بدری با یه لباس رنگارنگ وارد اتاق شده بود، عباس به همراه حاج صادق مولای ده وارد سالن شد. حاج صادق رو راهنمایی کرد و خواست برگرده که حاجی دستش رو گرفت و گفت بشین پسرم، تو هم باید حضور داشته باشی. عباس که معلوم بود متعجب شده چشمی گفت و نشست. حاج صادق کمی در مورد مرگ و آخرت صحبت کرد و کمی بعد کاغذی از جیبش در آورد و گفت خدا رحمت کنه تیمور خانم، نور به قبرشون بباره. انگار خبر داشتن که رفتنین. 2 ماه قبل اومدن سراغ من و گفتن میخوام وصیتم رو بنویسم. گفتم مرد مومن، تو هنوز سن و سالی نداری، ماشاءالله قبراقی و سرحال. حتی خبردار شدم دوباره میخوای تجدید فراش کنی، پس چرا دنبال وصیتی؟ مرگ واسه شما زوده. گفت حاج صادق آدمی زاد از فردای خودش خبر نداره، وصیت داشته باشم خیالم راحت تره. خدا خیرش بده. اگه خدا مال اموالی بهش داده بود همت بخشیدن رو هم بهش داده بود. اینا رو گفت و بعد کاغذ رو باز کرد و مشغول خوندن وصیت‌نامه شد. خان در کمال انصاف تمام اموالش رو تقسیم کرده بود و اگه حساب خونه و زمینی که زمان زنده بودنش به نامم کرده بود و جدا می کردم، به فیروزه بابت بچه نداشتنش بیشتر از من و بدری ملک داده بود. یه خونه و 2 زمین زراعی خیلی خوب تو بهترین نقطه آبادی به فیروزه داده بود و تأکید کرده بود تمام طلاهای فیروزه که اصلاً مقدار کمی هم نبود واسه خودشه. فیروزه اما راضی نبود. مدام زیر گوش پدرش حرف میزد و حرص و جوش میخورد. به منم یه زمین مسکونی وسط ده داده بود و مقداری هم پول برای ساختن خونه‌ای توی اون زمین و همینطور طلاهام. البته طلاهام رو که موقع رفتن از اون عمارت و طلاقم به هم نداده بود و تو اون سالها به دست بلقیس خانم سپرده بود رو وقتی ساکن خونه بغل عمارت شدم همه رو به هم برگردونده بود و حالا توی وصیتش هم تأکید کرده بود که همه اون طلاها واسه خودمه. به بدری هم یه زمین زراعی خوب و یه خونه بخشیده بود و البته طلاهایی که داشت. اما تا جایی که من خبر داشتم طلاهای بدری نسبت به طلاهای من خیلی کمتر بود. باقی اموالش رو هم بین 3 بچه‌ش تقسیم کرده بود. حرفای حاج صادق که تموم شد، فیروزه که دیگه انگار دلش طاقت نیورده بود گفت حاج صادق، از چند تا از املاک تیمور خان حرفی نزدید. یکیش این عمارت، یکیش هم خونه‌ای که نفیسه توش ساکنه و یکی دیگه هم زمینی که خان سالها قبل به نام نفیسه کرده. اگه تیمور خان میخواست به انصاف ارثش رو تقسیم کنه، باید اون اموال رو هم به حساب می آورد. در ضمن تیمور خان مقدار زیادی پول نقد و سکه داشتن. تکلیف اونا چیه؟ فریبا که تا اون لحظه ساکت بود زیر لب تمکاری گفت و
با اشاره ثریا ساکت شد. حاج صادق لبخندی زد. خونه‌ای که سرکار خانم توش سکونت دارن به نام خودشونه. همینطور زمینی که ازش حرف میزنید. فرقی نمیکنه خان به چه دلیلی به نامشون کرده. به هر حال متعلق به خودشونه و کسی حق دخل و تصرف توی اون اموال رو نداره. در مورد این عمارت هم وصیت خانیم بوده که اینجا وقف خیر بشه و بنا به صلاح دید مدرسه‌ای ساخته بشه. در مورد پول و سکه هایی که گفتیدم، تمام اون پول و سکه ها در اختیار مباشر خان قرار داره و خان خواستن تمام و کمال اون پولا و سکه ها با آقا عباس برسه. عباس که تا اون لحظه سر به زیر نشسته بود، یهو سرشو بالا آورد و با تعجب نگاهی به حاج صادق انداخت و گفت: به من؟ چرا به من؟ حاج صادق با محبت گفت: چون شما عین پسر خان بودید. میخواستم ملکی براتون به یادگار بذارن، اما لحظه آخر پشیمون شدن. گفتن عباس بعد از من توی این ده نمیمونه. واسه همینم گفتم پول و سکه بیشتر به دردش میخوره تا بتونه هر جایی که دوست داره زندگی تشکیل بده. بابت این کار خان اش نشست روی گونم. چقدر رابطه خان و عباس قشنگ بود. چطور من تا اون موقع خبر از رابطه قشنگشون نداشتم؟ چرا همیشه فکر میکردم عباس رو فقط واسه قلدری کردن میخواد و خبر نداشتم که رابطه اون دو نفر عین پدر و پسر بوده. از نظر من خان واقعا بهتر از اون نمیتونه اموالش رو تقسیم کنه. اما فیروزه برخلاف من به شدت برافروخته شده بود و مدام هرس میخورد. حاج صادق که بعد از خوندن وصیت و اتمام کارش با راهنمایی عباس بیرون رفت، فیروزه دیگه طاقت نیاورد و با عصبانیت گفت: من این وصیت رو قبول ندارم. من به عنوان زن اول خان چرا باید سهمم از این رعیت زاده گدا صفت و این زن شیرین عقل کمتر بشه؟ ارث خان باید قانونی تقسیم بشه. اون زمین و خونه‌ای که داده به نفیسه باید جزو اموالش حساب بشه. ثریا با تعجب گفت: فیروزه، تو چطور آدمی هستی؟ هنوز کفن خانداداش من خوش نشده داری سر مال و اموالش دعوا را میندازی؟ منو بگو، گفتم از مرگ برادرم ناراحتی. نگو از این که نتونستی تو زمان زنده بودنش چیزی رو به نام خودت کنی ناراحتی. فیروزه با خشم گفت: نباید ناراحت باشم ثریا جون. این زن و دو پسرش نصف بیشتر اموال خان رو صاحب شدن. این وسط من بیشترین ضرر رو کردم. خودتون میدونید من بچه‌ای ندارم که فردا روز دلم خوش باشه به حمایتش. پس باید اونقدر دستم پر باشه که 4 صباح دیگه دستم جلوی هر کس و ناکسی دراز نشه. این بار فریبا پوزخندی زد و گفت: خوبه والا، میگن از گشنه بگیر بده دست سیر. خوبه حالا پدرت هم کم مال و اموال نداره. بعدم تو حمایت پدرتو داری. نگران نباش. از اونم اونقدری ارث بهت میرسه که گرسنه نمونی. بعدش هم چیزی که خونده شده وصیت برادر خدا بیامرزم بوده. خودش صلاح دیده اموالشو به این شکل تقسیم کنه. من و تو کاری نیستیم که بخوایم دخالت کنیم. بحث بین فیروزه و خواهرای خان بالا گرفت. بدری هم سرخوش نشسته بود و میوه میخورد. انگار اصلا تو عالم دیگه‌ای بود این زن شیرین عقل. خیره شدم بهش. باورم نمیشد بدری به خان نارو زده باشه. با خودم گفتم شاید نارویی که زده به خاطر کم عقلیش باشه. شاید اصلا نمیدونسته این کار چقدر زشت و نابخشودنیه. به هر حال بحث که بالا گرفت، با اشاره فریبا از جا بلند شدم و همراه پسرام از عمارت بیرون زدم. ولی صدای داد و فریاد فیروزه تا آخرین لحظه تو گوشم بود. واقعا برام عجیب بود. فکر می‌کردم فیروزه بعد از اون همه گریه بزاری و خودزنی اهمیتی به اموال خان نده. اما اشتباه می‌کردم. انگار واسه فیروزه مال اموال خان از هر چیزی مهمتر بود. ظرف خرما رو جلوی فریبا گذاشتم و روبروش نشستم. فریبا تشکری کرد و گفت: خونه زندگی مرتبی داری. خدا بیامرز خانداداشم خیلی به فکرت بوده. اینو گفت و اش نشست توی چشمش. مغموم گفتم: خدا رحمتشون کنه. فریبا گفت: از عباس خبر داری؟ چند باری فرستادم دنبالش تا باهاش حرف بزنم، اما هر بار یه جوری دست به سرم کرد. چند روزی هم هست که دیگه هیچ خبری ازش نیست. میگن انگار از ده رفته. تو خبری ازش نداری؟ با تردید گفتم: والا تا جایی که من خبر دارم فردای 40 بعد از گرفتن سهمش از این ده رفت. ظاهرا بعد از خان دیگه دل موندن تو اینجا رو نداشت. فریبا سری تکون داد و گفت: بالای سر جسم بیجون خانداداشم یه حرفایی زد. میخواستم ببینم بهش عمل کرده یا نه. نمیدونستم گفتن حقیقت به فریبا کار درستی باشه یا نه. تو اون چند روزی که از 40 گذشته بود خیلی فکر کرده بودم و تصمیمات جدیدی گرفته بودم.
میخواستم املاکی که تیمور خان به نام خودم کرده بود و بفروشم و از اون ده برم. دلم میخواست برم شهر. برم جایی که بچه‌هام پیشرفت کنن. مدرسه خوب برن و آینده روشنی داشته باشن. اما قبل از رفتن باید کاری برای ستاره میکردم. وجدانم قبول نمیکرد ستاره پیش مادری مثل بدری بمونه. برای همین با احتیاط ماجرا رو برای فریبا تعریف کردم. عباس قبل از رفتن گفته بود اگه فریبا حرفمو باور نکرد از طریق مجتبی که اونم تو امارت اربابی کار میکرد براش پیغام بفرستم تا خودش بیاد و شخصا با فریبا خانم حرف بزنه. حرفام که تموم شد فریبا با وحشت گفت میفهمی چی میگی نفیسه؟ این تهمت بزرگیه. میتونی ثابتش کنی؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم البته که نمیتونم ثابتش کنم. راستش قصد ثابت کردنش رو هم ندارم. من زندگی خودمو دارم و خیلی هنر کنم گلیم خودمو از آب بیرون بکشم. اگرم الان حرفی به شما زدم فقط و فقط به خاطر ستاره و علاقه‌ای که بهش دارم. من ستاره رو عین بچه‌های خودم دوست دارم. عین دختره نداشتم. واسه همین دلم نمیخواد این دختر بیشتر از این آسیب ببینه. گفتم بعد از بلقیس خانم شاید شما بتونید حامی ستاره باشید. وگرنه من امروز فرداست که از اینجا برم. چشماشو ریز کرد و گفت کجا بری؟ آهی کشیدم و گفتم تیمور خان قبل از فوتشون دلشون میخواست پسرا برای درس خوندن برن شهر. قرار بود منم باهاشون برم. میخواست پسرا درس بخونن و واسه خودشون کسی بشن. منم میخوام خونه و زمینایی که دارم و بفروشم و برم شهر یه خونه بگیرم و بچه‌ها رو بفرستم اونجا مدرسه. راستش هر وقت عمارت رو میبینم یاد روزهای گذشته میافتم. یاد تموم روزهای خوش و ناخوشی که داشتم. و دیگه دل خوشی واسه موندن تو این ده ندارم. یعنی حقیقتا طاقت ندارم بیام تو اون عمارت و بلقیس خانومو نبینم. دلم آروم و قرار نداره. انگار چیزی رو گم کردم. نه خواب شب دارم و نه آرامش روز. میخوام دور شم بلکه کمی روحیه خودم و بچه‌هام بهتر بشه. فریبا با محبتی شبیه به بلقیس خانوم بغلم کرد و گفت تو زن عاقلی هستی نفیسه. میدونم بهترین تصمیما رو میگیری. خیالم بابت پسرا هم راحته چون تو این سالها ثابت کردی برای رفاهشون حاضری هر کاری بکنی. بعد از فوت پدر و مادر و برادرمم ما خیلی بی‌پناه شدیم. راستش منم اگه دست خودم بود دیگه دلم نمیخواست تو این ده بمونم. در عرض کمتر از 1 سال 3 تا از اعضای خانواده‌مو از دست دادم. دلم نمیخواست سنگی جلوی راهت بندازم. فقط ازت میخوام پلای پشت سرتو خراب نکنی. راهی برای برگشت بذار تا اگه روزی پشیمون شدی بتونی برگردی. برای خرید خونه تو شهر فروختن این خونه و زمینی که خان بهت داده هم کافیه. من به شوهرم میسپرم تا کمکت کنه یه خونه نقلی و مرتب پیدا کنی. البته داداشام هم تو شهر هستن. ولی خب اونا حسابی سرشون گرم زندگیشونه و با اون زنای شهری که دارن کمتر میتونن به داد کسی برسن. در ضمن زمین ده خودتون رو هم بذار بمونه. هم منبع درآمدی میشه برات، همون زمین حکم طلا رو داره. شنیدم اون قسمت از ده رو میخوان جاده بزنن. اینطور که شوهرم میگه بخشی از زمین تو هم میره تو طرح و دولت پول خوبی بابتش بهت میده. اون زمین رو بذار باشه. با مقدار پول نقد و بخشی از صلاحات میتونی یه مغازه بخری تو شهر رو اجارهش بدی. اینجوری خیالت بابت درآمدت هم راحته. به هر حال تو کاروباری که نداری که بخوای از قبلش درآمد ماهانه داشته باشی. نصیحتاش منو یاد بلقیس خانم مینداخت. اش نشست روی گونه‌ام و با بغض گفتم خدا رحمت کنه مادر جونو. خدا عمر با عزت بهتون بده. حرفاتون خیلی شبیه حرفای مادر جونه. اونم همیشه ازم میخواست آینده نگر باشم و منبع درآمد و پسندازی واسه خودم داشته باشم. و من الان صدقه سر راهنماییاش جدا از طلاهایی که خانداداشت برام خریده از پول محصول زمینم مقدار زیادی طلا دارم که اگه بفروشم کمک زیادی بهم میکنه. فقط من کسی رو ندارم بهم کمک کنه. برادرام هستن. اما خودتون بهتر میدونید که نمیتونم به اونا اعتماد کنم و پول و سرمایه‌مو بدم دستشون. اگه لطف کنید و بهم کمک کنید تا شروع سال تحصیلی میتونم جمع و جور کنم و از اینجا برم. فریبا اون روز بهم قول داد تا با همسرش صحبت کنه و تو این مسیر هر کاری از دستشون برمیاد برام انجام بدن. بابت ستاره هم خیالمو راحت کرد و گفت شخصا مسئولیت ستاره رو به عهده میگیره و تلاش میکنه با فروش یکی از زمینای بدری و خرید خونه‌ای کنار خونه خودشون نظارت کاملی روی تربیت ستاره داشته باشه. من فردای اون روز به عطیه سپردم تا به در و همسایه بگه قصد دارم همین خونه‌ای که توش زندگی میکنم و هم زمینی رو که اتفاقا جای خوبی از این آبادی بود رو بفروشم. عطیه اما به شدت مخالف رفتنم بود.
میگفت زندگی کردن تو شهر غریب واسه یه زن جوون تنها همراه 2 پسر بچه کار خیلی سختیه. البته من میدونستم بیشتر به خاطر خودش میگه، چون بیش از 10 سال بود که عین یه خواهر کنارم بود و حالا دور شدن از من و بچه ها براش سخت بود. منم همینطور. منم دور شدن از عطیه برام سخت بود. اما تصمیم خودم رو گرفته بودم. اون روز صبح سرم گرم مرتب کردن و جدا کردن لباسای کوچیک شده یه پسرا بود که کسی محکم به در کوبید. زیر لب صلواتی فرستادم و از جا بلند شدم. مشخص بود کسی که پشت دره واسه دعوا اومده، چون مدام با مشت به در میکوبید. از پشت در با صدای بلندی گفتم: کیه؟ چه خبرته؟ سر آوردی مگه؟ صدای پر از حرص فیروزه به گوشم رسید که میگفت: منم. درو باز کن زنی که یا هر جایی. دیگه ازش نمیترسیدم. خیلی وقت بود که دیگه فیروزه برام عین گذشته ها ترسناک نبود، چون من دیگه نفیسه سابق نبودم. اون نفیسه ترسو و احمق مرده بود و یه نفیسه قوی متولد شده بود. نفیسه‌ای که ترس از کسی نداشت و فقط به فکر خودش و زندگی و آینده بچه‌هاش بود. بی خیال درو باز کردم و تا فیروزه بخواد به خودش بیاد دادی سرش زدم و گفتم: مگه شهر هرته که با مشت میکوبی به در خونه من؟ هان؟ فیروزه اما کم نیورد. با دست محکم ضربه‌ای به تخت سینم کوبید که باعث شد چند قدمی به عقب برم. به سختی دستمو به دیوار گرفتم و مانع افتادنم شدم. فیروزه اما به قصد دعوا اومده بود. در خونه رو بست و تا من به خودم بیام به سمتم حمله ور شد و پرتم کرد روی زمین. جیغی از درد کشیدم و دستی به آرنج دردناکم کشیدم. چته فیروزه؟ افسار پاره کردی؟ حرف از دهنم در نیومده بود که افتاد روم و مشت اولو حوالم کرد. برای یه لحظه‌ای چشمم تار شد. صدای گریه شهریار و داد و فریاد خسرو رو میشنیدم، اما توانی واسه بلند شدن نداشتم. فیروزه بی توجه به داد و بیداد بچه‌ها ضربه بعدی رو محکم‌تر زد و با خشم گفت: مگه از روی جسم بیجون من رد بشی که بتونی زن بهرام بشی؟ فهمیدی؟ اصلا نمیفهمیدم چی میگه. گیج و منگ بودم و ضربه‌ای که به سرم وارد شده بود حسابی بیحالم کرده بود. با کمک خسرو بلند شدم و نشستم و دستی به سر دردناکم کشیدم. از بینی مایه قرمزی می اومد و سرم نبض میزد. فیروزه هم حق به جانه وسط حیاط وایساده بود. وقتی دید بلند شدم انگشت اشاره‌شو به سمتم گرفت و با تهدید گفت: به خداوندی خدا قسم نفیسه، به روح تیمور قسم، بخوای زندگی پسرعموی منو خراب کنی داغ بچه‌هاتو به دلت میذارم. چقدرش فریختی واسه پسرعموی من که میخواد از زن این دسته گلش متارکه کنه و بیا تو یه هر جایی رو بگیره. هان؟ چی بهش گفتی که دست کشیده از زندگی که نمونش تو فامیل نبود و اسم تو از زبونش نمیافته؟ دعا گرفتی واسش؟ آره زنی که. و دوباره به سمتم حمله ور شد. واقعا توانی برای دفاع از خودم نداشتم و اصلا نمیفهمیدم داره چی میگه. اونقدر گیج و منگ بودم که حتی نمیدونستم پسرموش کیه. یقه لباسمو گرفت و خواست دوباره ضربه‌ای به صورتم بزنه که یه دفعه آخی از درد گفت و لباسمو رها کرد. خسرو سنگ بزرگی به کمرش زده بود و سنگ بزرگتری توی دستش بود. نگاه فیروزه رو که دید کمی ترسید و عقب رفت و با زبون درازی گفت: دست به ننم بزنی بعدی رو میزنم تو سرت. بین حالت گیج و منگی که داشتم لبخندی روی لبم نشست. خسرو با تموم بچگیش همیشه نقش یه حامی قوی رو برام بازی میکرد و اجازه نمیداد کسی اذیتم کنه و برخلاف پسر بچه‌های همسن و سالش که بیشتر وقتشون رو تو کوچه در حال بازی کردن بودن، خسرو بیشتر وقتشو پیش خودم بود. فیروزه با حرص بلند شد و خواست بره سمت خسرو که این بار خودم به هر بدبختی بود از جا بلند شدم و بی توجه به سرگیجم و سیاهی رفتن چشمم از پشت یقه‌شو گرفتم و محکم هلش دادم به سمت در و گفتم: گورتو گم کن فیروزه، دیگه هم دور و بر زندگی من آفتابی نشو وگرنه جور دیگه‌ای باهات برخورد میکنم. خسرو هم منو که دید جسارت به خرج داد و مشتی سنگ از توی باغچه برداشت و پرت کرد سمتش. هر چقدرم فیروزه فحش میداد و تلاش میکرد از شر نشونگیری‌های دقیق خسرو در امان بمونه، فایده‌ای نداشت. و در نهایت اونقدر خسرو بهش سنگ پرتاب کرد که مجبور شد دمشو بذاره رو کولش و به سرعت از خونه بیرون بره. با رفتنش زدم زیر خنده و محکم خسرو را بغلم گرفتم. شهریار که حس سادتش گل کرده بود سری دوید تو بغلم و گفت: سنگا رو من بهش دادم ننه. آخ که دلم قنج میرفت واسه حمایتای این دوتا فسقلی. صورت شهریار رو محکم بوسیدم و با شوق گفتم: دست تو هم درد نکنه جون دلم. من تا شما دوتا رو دارم هیچی تو زندگیم کم ندارم.
با لیوان آب قندی که خسرو ناشیانه با اون دستای کوچیکش واسم درست کرده بود کمی حالم بهتر شد و تونستم سر پاشم. و تازه اون موقع بود که یاد حرفای فیروزه افتادم. نمیفهمیدم چی میگه. هیچ حرفی بین من و بهرام رد و بدل نشده بود که به امیدش بخواد زندگیشو خراب کنه. اصلا چیزی بین ما نبود. مگه من سر جمع چند بار بهرامو دیده بودم یا چند کلمه باهاش حرف زده بودم که اصلا بخواد اینطور کاری کنه یا اینطور حرفای فیروزه بزنه. البته که بیشک منم دوست داشتم با مردی این بهرام ازدواج کنم. مردی جوون و تحصیل کرده. اما من هرگز آدم خونه ساختن رو ویرونه خونه دیگرون نبودم. طوری که اگه بهرام اولین و آخرین گزینه من واسه ازدواج مجدد بود، بازم راضی نمی شدم وارد زندگی یه نفر دیگه بشم. اصلا من قصد ازدواج نداشتم. میخواستم پسرامو بزرگ کنم و به اون جایی که باید برسونم. یادم طرفای عصر بود که باز سر خونه زده شد. این بار اما عطیه خونه بود و داشت با پسرا بازی میکرد. ماجرای اومدن فیروزه و حمله کردنش رو هم بهش گفته بودم. اما حرفی از دلیلش نزده بودم. اونم خیال میکرد فیروزه از سر ارث و میراث بهم حمله کرده و کم کم داشت قانع میشد که رفتن من از اون ده به صلاح خودم و بچه‌هامه. میگفت حالا که خانم بلقیس خانم نیستن، فیروزه به پشتوانه قدرت پدرش نمیذاره آب خوش از گلوت پایین بره و ممکنه هر پاپوشی واسط بسازه یا بلایی سر بچه‌هات بیاره. خلاصه اینطور بود که عطیه هم راضی بود برفتنم. صدای در که اومد عطیه خواست بره در رو باز کنه که مانع شدم و خودم رفتم تو حیاط. اما در رو که باز کردم چش تو چش شدم با بهرام. باورم نمیشد اومده باشه در خونم. در رو تا نیمه بستم و حق به جانب در جواب سلامش گفتم علیک سلام، ببخشید اما شما اینجا چی کار میکنید؟ بهرام با شرمندگی گفت میدونم فیروزه اومده چی کار کرده. من واقعا شرمنده‌تونم. اومدم هم ازتون معذرت خواهی کنم هم باهاتون حرف بزنم. اخ میکردم و گفتم من نه نیازی به معذرت خواهی شما دارم نه میخوام باهاتون حرفی بزنم. شما چطور آدمی هستید؟ زن و بچه دارید و اسم منو میندازید سر زبونا. نمیگید من یه زن مطلقم و این حرف و حدیثای شما میتونه واسه من مشکل ساز بشه. آخه من چقدر باید از دست شما و خانواده‌تون بکشم؟ خسته شدم دیگه. بهرام با آرامش گفت خواهش میکنم نفیس خانم. ماجرا جوری نیست که شما فکر میکنید. اجازه بدید بیام تو حرف بزنیم. همزمان با این حرفش دو زن از جلوی در خونم رد شدن و هر دو نگاهی به ما انداختن و پچ کنان رد شدن. کلافه پا به زمین کوبیدم و با حرص گفتم اینجا روستاست آقا، شهر نیست. دارید با این کاراتون واسه من دردسر درست میکنید. باور کنید من به اندازه کافی تو زندگیم دردسر و مصیبت دارم. واسه همینم دیگه دنبال ماجرای جدیدی نیستم. خواهش میکنم از اینجا برید و مزاحم زندگی من و بچه‌هام نشید. بهرام اما با سماجت گفت معذرت میخوام اما من تا باهاتون حرف نزنم از اینجا هیچ جا نمیرم. شده اسمتون سر زبون تک تک اهالی این ده بیفته برام مهم نیست. من اومدم تا حرفمو بزنم. اصرارش رو که دیدم و از ترس اینکه دوباره کسی از اونجا رد بشه و هزار حرف و حدیث جدید واسم درست بشه بهش بار در رو باز کردم و اشاره کردم تا داخل بشه. البته که چون عطیه بود این کارو کردم. اگه عطیه خونه نبود امکان نداشت راش بدم. سری وارد شد و در رو پشت سرش بست. عطیه از سر کنجکاوی اومده بود تو حیاط. با دیدن بهرام با تعجب نگاهی به من انداخت که رو بهش گفتم برو تو عطیه جان، لطفاً حواست به پسرا باشه که توی حیاط نیان. عطیه که معلوم بود از شدت کنجکاوی داره میمیره چشمی گفت و رفت داخل. دست به سینه رو به بهرام ایستادم و گفتم میشنوم، من کلی کار دارم آقا. خواهش میکنم زودتر حرفتون رو بزنید و تشریفتون رو ببرید تا بیشتر از این منو تو درد سر ننداختید. اشاره‌ای به تخت گوشه ی حیاط کرد و گفت اجازه میدید بشینم؟ سکوتمو که دید نشست و سرش رو انداخت پایین و بعد از مکث کوتاهی گفت اولین باری که شما رو دیدم منزل عموم بود. پدر فیروزه رو میگم. یادمه یه جورایی مهرتون به دلم نشسته بود و وقتی هم که فهمیدم خان شما رو طلاق داده دیگه به خودم اجازه دادم بیشتر بهتون فکر کنم. امید داشتم دل بکنید از اون روستا و با من بیایید شهر. واسه همینم اون پیشنهادو به فیروزه داده بودم که ازتون بخواد بیایید شهر تو منزل پدری من کار کنید. اما شما بچه‌هاتون رو انتخاب کردید و دروغ چرا؟ منم انتظار دیگه‌ای ازتون نداشتم. به هر حال شما مادر بودید. واسه یه مادرم تا جایی که من میدونم بچه‌هاش اولویتن. بعد از برگشتنتون اما دور سراغتون رو میگرفتم. میدونستم که خواهم براتون خونه جدیدی گرفته و بچه‌هاتون باهاتون رفت و آمد داشتن. ولی خوشحال بودم که دوباره به زندگی با خان برنگشتید و
امید داشتم بعد از گذشت زمانی بتونم بهتون پیشنهاد ازدواج بدم و بیام خواستگاریتون. اما عموم آب پاکی رو روی دستم ریخت. گفت محال دختری که قبلا زن خان بوده بتونه با کسی دیگه ازدواج کنه. میگفت نفیسه مادر خانزاده هاست. واسه همینم تا قیام قیامت ناموس خان حساب میشه و احدی جرئت نمیکنه بهش نظر داشته باشه. و اینطور شد که من کم کم دلسرد شدم و در نهایت با فشار خانواده‌ام حدود 3 سال قبل مجبور به ازدواج با دختری شدم که هیچ شباهتی به من نداشت. فروغ دختره یکی از تاجرای به نام شهرمون بود. دختر سوم خونه بود و 2 تا خواهر دیگه‌شم با 2 تا پزشک ازدواج کرده بودن. اوایل ازدواج فکر می‌کردم میتونم با فروغ زندگی خوبی بسازم. دروغ اگه بگم بعد از ازدواج با فروغ هنوز تو فکر شما بودم. نه، حقیقتا نه. دیگه قید شما رو زده بودم و سرم گرم زندگیم بود. و حتی سالی یه بارم به یاد شما نمیافتادم. یادم مدتی از ازدواجمون گذشته بود که متوجه شدم فروغ یه قماربازه. یه قمارباز قهار. کل زندگی شده بود قمار. روز و شبش رو پای میز قمار میگذرون. شاید باور نکنید و فکر کنید فقط مردا سر میز قمار میشینن. اما اینطور نیست. من بعد از فروغ متوجه شدم زنای زیادی اهل قمار باختنن. و از بعد روزگار زن منم از اون دسته بود. نه اهمیتی به من میداد و نه به زندگیمون. هر روز جنگ و دعوا داشتیم. من مخالف این کارا بودم و فروغ معتاد به قمار بود و نمیتونست ازش دست بکشه. همون سال اول تصمیم گرفتیم متارکه کنیم. زندگی ما تو شروعش به بنبست رسیده بود و هیچ کدوم نمیتونستیم طرف مقابل رو تغییر بدیم و تحملش کنیم. واسه همین بی خبر از خانواده هامون اقدام کردیم برای متارکه. متوجه شدیم فروغ بارداره. فروغ گریه میکرد و میخواست از شر اون بچه رها بشه چون بیزار بود از بچه‌ها. ولی من حضور این بچه رو به فال نیک گرفته بودم و فکر میکردم قراره زندگی با اومدنش روی خوشش رو بهمون نشون بده. میگفتم این بچه یه نشونه است. نشونه‌ای برای اینکه ما به زندگیمون ادامه بدیم. به هر صوری بود فروغ رو مجبور کردم بچه رو نگه داره. سمین دخترم که به دنیا اومد فروغ حتی راضی نشد بغلش کنه. ولش کرد و رفت پای میز قمار. فقط 20 روز تونسته بود از پای میز قمار دور بمونه. اونم به اجبار منی که روز و شب عین نگهبان کنارش بودم. واسه سمین پرستار گرفتم و رفتم سر وقت پدر فروغ و همه چیزو بهش گفتم. آقا فریدون پدر فروغ مرد خوبی بود. خودش هم از دست فروغ آسی شده بود. میگفت نمیتونم حریف این دختر بشم. شوهرش داده بود بلکه شوهرش بتونه سر به راهش کنه. اما فروغ به هیچ صراطی مستقیم نبود. شاید پول و ثروت زیادی که درش غرق شده بود اونو پای میز قمار کشونده بود. البته که خواهراشم تو شرایط مشابه اون بودن. اما هیچ کدوم سمت اینطور موضوعی نرفته بودن. خلاصه که نه تشرای من و پدرش روش تأثیری داشت، نه نصیحتای مادر و خواهراش. به خاطر سمین تلاش کردم تا باهاش سازش کنم. اما وضعیت فروغ روز به روز بدتر میشد. رو آورده بود مصرف نوشیدنی و دود و هیچ اهمیتی به زندگیش نمیداد. جرئت نداشتم قرونی پول بهش بدم که سری میرفت و پای میز قمار پولشو دود میکرد. روزای سختی رو گذروندم. خیلی باهاش کنار اومدم اما نتونستم اصلاحش کنم. نمیخواستم بچم بی مادر بزرگ بشه. اما مادری مثل فروغ به هیچ دردی نمیخورد. در نهایت وقتی دیدم دخترم با وجود داشتن مادر عین بچه‌های بی مادر تو این خونه و اون خونه سرگردونه، تصمیم گرفتم برای همیشه این دندون لقو بکنم و بندازم دور. و اینطور شد که اقدام به متارکه کردیم. خانواده‌ها خبر نداشتن چون اگه میفهمیدن مانع متارکمون میشدن. یادم تو همون گیرودار و سیاه‌ترین روزای زندگیم بودم که خبر فوت تیمورخان بهم رسید. و انگار تو تاریک‌ترین روزای زندگیم یه دفعه نور امیدی به زندگیم تابیده شد. اونجا بود که بعد از مدت‌ها به یاد شما افتادم. خطبه طلاق هنوز بین ما جاری نشده بود که به بهونه تسلیت گفتم به فیروزه بار سفر بستم. دخترمو به خواهرم سپردم و راهی اینجا شدم تا ببینم میتونم شانسمو امتحان کنم یا نه. همه اینا رو گفتم که شما بدونید ماجرای متارکه کردن من و فروغ هیچ ارتباطی به شما نداره. یعنی من اونقدر هم مرد کثیفی نیستم که با وجود زن و بچه چشمم دنبال زن دیگه‌ای باشه. این چیزا گفتن نداره. اما فروغ بعد از بارداریش حتی جای خوابش رو هم از من جدا کرده. من و اون زیر یه سقف زندگی می‌کنیم اما این 2 تا غریبه‌ایم. غریبه هایی که انگار روز به روز از هم دورتر میشن. حضور یا عدم حضور شما هم تو زندگی من تأثیری تو تصمیم من در مورد متارکه کردن از فروغ نمیذاشت. بابت تموم توهین‌های فیروزه هم ازتون عذرخواهی میکنم. خیلی اتفاقی حرفای منو با پدرش شنیده بود و سر خود اومده بود سراغ شما. من نمیخواستم به این زودی به شما چیزی بگم.
میخواستم اول متارکه کنیم و زندگیمو به ثبات برسونم، بعد بیام جلو. اما فیروزه همه چیزو خراب کرد و من مجبور شدم زودتر پا پیش بذارم. فیروزه فکر کرده علت متارکه من از فروغ شمایید. باور کنید فیروزه هیچ صنمی هم با فروغ نداره و فقط از سر لج با شما خودشو داره به آب آتیش میزنه تا منو از تصمیمم منصرف کنه. لبه باغچه نشستم و خیره شدم به زمین. کم کم داشتم به 25 سالگی نزدیک میشدم. تجربه 4 بار زایمان داشتم و 2 تا پسر بزرگ داشتم. اما باید اعتراف میکردم که از این مرد بدم نمیومد. مردی که صداقتش از تک تک کلماتش معلوم بود. نفیسه بیچاره‌ای که یه روز از یه دختر بچه شیطون و بازیگوش تبدیل شده بود به یه زن بی تجربه، برای اولین بار توی زندگیش داشت طعم دوست داشتن و دوست داشته شدن رو میچشید. و آخ که چقدر این حس شیرین بود. اما نه، من نمیخواستم بیگدار به آب بزنم. هر چند زن آزادی بودم و با وجود ثروتی که خان برام گذاشته بود میتونستم به راحتی بهترین زندگی رو واسه خودم و پسرام فراهم کنم. اما بازم میترسیدم از انتخاب اشتباه، از در اومدن از چاله و افتادن تو چاه، از اینکه این مرد اونی نباشه که من فکر میکنم. اصلا شاید بهرام با نقشه های فیروزه جلو اومده بود. شاید همه اینا دسیسه فیروزه واسه بدنام کردن من بود یا واسه بدبخت کردنم. دلم میخواست با یکی مشورت کنم، یکی که بهرامو بشناسه و خیر و صلاحم رو بخواد. اما من کسی رو نداشتم. خانواده خودم که برای ثروتم دندون تیز کرده بودن و هر بار به بهونه‌ای بهم سر می‌زدن و سعی می‌کردن بهم نزدیک بشن و دلمو به دست بیارن. با فریب و خواهرای خان هم که اصلاً نمیتونستم در مورد همچین موضوعی حرف بزنم. یعنی اصلاً درست نبود. هر چقدرم بهم احترام می‌ذاشتن، بازم راضی نمی‌شدن بچه‌های برادرشون زیر دست ناپدری بزرگ بشه. و من انگار تازه فهمیده بودم با وجود شلوغ بودن دور و اطرافم خیلی تنها و هیچ کسی رو تو اون دنیا ندارم که تو انتخاباتم، تو لحظه‌های سخت زندگی به فریادم برسه و کمک حالم باشه. بهرام سکوتم رو که دید از روی تخت بلند شد و اومد نزدیکم و گفت دوست دارم به حرفام فکر کنید. من شناخت زیادی روی شما ندارم و با دلم دارم جلو میام. میدونم تصمیم گیری برای شما هم خیلی سخته، اما ازتون میخوام شما هم به قلبتون رجوع کنید. میدونم نسبت به من احساسی دارید. نمیدونم چقدر حدسم درسته. ولی خب یعنی حدس میزنم که شما هم نسبت به من همچین بی احساس نباشید. با خجالت از جا بلند شدم و با دست خاک لباسم رو گرفتم و گفتم موضوع به این سادگی ها که شما ازش حرف میزنید نیست. من 2 تا پسر بزرگ دارم که برای رفاهشون از خودمم میگذرم، کما این که داشتم میگذشتم. واسه همینم دلم نمیخواد با تصمیم من خدشه‌ای به زندگی بچه‌هام وارد بشه. نذاش حرفم تموم بشه که عجولانه گفت اصلا نگران نباشید. من نمیگم پسرای شما برام عین بچه‌های خودمن، چون نمیخوام بهتون دروغ بگم، اما صادقانه بهتون قول میدم تمام تلاشمو بکنم تا باهاشون ارتباط خوبی برقرار کنم. کلا من رابطه خوبی با بچه‌ها دارم. مطمئنم تو این مسیر شکست نمیخورم. چند قدمی عقب رفتم و اول خواستم بگم نه، اما قبل از اینکه بخوام بگم نه کمی فکر کردم. به این فکر کردم که همیشه تو زندگی آدم موقعیت‌های خوب پیش نمیاد. پس نباید بی فکر موقعیتی رو که ممکنه واسمون خوب باشه رو به این راحتی از دست بدیم. واسه همین زمزمه کردم نمیدونم، باید بهش فکر کنم. بعدم پشتم و بهش کردم و به سرعت به سمت نشیمن خونه رفتم. حس جدیدی بود. حس دخترای 18 سالگی رو داشتم که برای اولین بار عاشق می‌شدن. حس دخترای بی دغدغه‌ای که تنها دغدغه‌شون رسیدن به عشقشون بود. بهرام درست میگفت. اگه به ته قلبم رجوع می‌کردم با دل و جون بهش جواب مثبت میدادم. اما شرایط من با بقیه تفاوت داشت. من نمیتونستم صرفاً از روی احساس تصمیم بگیرم و باید عاقلانه قدم برمی‌داشتم. نباید با 4 تا حرف خام می‌شدم و فکر می‌کردم میتونم با بهرام زندگی شیرینی بسازم. باید به همه جوانب فکر می‌کردم. وارد نشیمن که شدم، عطیه با ذوق به سمتم اومد و محکم بغلم کرد. با تعجب کشیدمش عقب و گفتم چی شده عطیه؟ چه خبرته؟ دستاشو به هم کوبید و گفت به خدا حدس می‌زدم دل این جوونو برده باشید. تو تمام مراسمات خان حواسم بود بهش. هر وقت که میومد امارت چشم از شما نمیگرفت. خیلی خوشحالم خانم جان. شما لیاقت خوشبختی رو دارید. اخ می‌کردم و سعی کردم جدی باشم و گفتم چی میگه واسه خودت عطیه؟ اومده بود بابت کار دخترمو عذرخواهی کنه. چرا داستان میبافی؟ عطیه شکلکی در آورد و گفت
باشه خانم جان، همونی که شما میگی درسته. منو محرم اسرارتون نمیدونید دیگه. عیب نداره. اما من میدونم اون مردی که تو حیاط داشت با نگاهش درسته شما رو قورت میداد، دوستتون داره. دیگه نتونستم جلوی خودمو بگیرم. با نگرانی روی زمین نشستم و سمسمه کردم. میترسم عطیه. خیلی میترسم. عطیه کنارم نشست و با محبت گفت: از چی خانم جان؟ از چی میترسید؟ میترسم اشتباه باشه دل بستم به این مرد. من 2 پسر بزرگ دارم عطیه. یه دختر بچه نیستم که با یه نگاه و یه حرف عاشق بشم و دلو به دریا بزنم و دل ببندم به عشق و وارد زندگی یه نفر دیگه بشم. ما هر دو تجربه ناموفق تو زندگیمون داشتیم. من 2 پسر بزرگ دارم، اون یه دختر بچه یه کوچولو. میترسم بچه‌هام آسیب ببینن. عطیه سری تکون داد و گفت: حق دارید خانم جان. درست میگید. ولی خب با ترسم نمیشه زندگی کرد. من که به دلم افتاده آقا بهرام میتونه شما رو خوشبخت کنه. به خدا همیشه به شوهرم و ننم میگفتم نفیسه خانم با این دل پاکی که داره تو زندگی با خان حیف شد. درست خان دست و دلباز بود و شما رو هم دوست داشت. اما هیچ کس به اندازه من از عذاب‌هایی که تو این سالها کشیدید خبر نداره. من این سالها مونس شما بودم و میدونم چقدر سختی کشیدید تو این زندگی. میدونم چقدر جنگیدید. منم یه زنم. میدونم زندگی کردم با مردی که 30 سال ازتون بزرگتر باشه با 2 هوو چقدر میتونه سخت باشه. اما شما به خاطر بچه‌هاتون دووم آوردید و سختی‌ها رو به جون خریدید. الانم حق با شماست که برای یه بارم که شده به خودتون فکر کنید. چشم به هم بذارید خسرو و شهریار انشالله بزرگ میشن و ازدواج میکنن و میرن پی زندگی خودشون. همین خسرو وقتی بشه یه جوون 25-6 ساله و وقت زن گرفتنش برسه شما تازه 38 سالتونه. یعنی اوج جوونیتون. فکر کردید به اون روزا؟ به روزایی که نیاز به یه همدم دارید؟ خیلی وقت بود که به این چیزا فکر میکردم. از همون روزی که خان طلاقم داد به روزایی فکر میکردم که بچه‌ها برن پی زندگی خودشونو منو تنها بذارن. اما بازم نمیتونستم بیگدار به آب بزنم. من برای داشتن بچه‌هام از همه چیزم گذشته بودم. واسه همین نمیخواستم صرفاً به خاطر ندای قلبم پسرامو اذیت کنم. واسه همین از عطیه قول گرفتم که این حرفا بین خودمون بمونه. میخواستم خوب در مورد این موضوع فکر کنم و تصمیم عاقلانه‌ای بگیرم. یادم فردای اون روز بود که سر و کله ننه و آقا جون پیدا شد. ننه به زور اعصاب و کمک آقا جون راه میرفت. با دیدنش در حالی که یکی انگار به قلبم چنگ مینداخت، سری به کمکش رفتم و بردمش توی نشیمن. هر بار که میدیدمش لاغرتر از سری قبل شده بود. دیدنش تو اون حال و روز واقعا قلبم رو به درد می آورد. ننه ی حراف و سرخوش من کجا و پیرزنی که ازش فقط پاره‌ای پوست و استخون مونده بود کجا؟ اونقدر ضعیف شده بود که حتی جون حرف زدن نداشت. انگار 20 سالی از همسن و سالای خودش پیرتر بود. وقتی نشوندمش و بالش پشت سرش گذاشتم، اشاره کرد تا بخوابونمش. با غصه کمکش کردم دراز بکشه و رو با آقا جون گفتم: جدیداً نبردیدش شهر که طبیب ببینتش؟ آقا جون دستی به سر تاسش کشید و گفت: طبیب کاری نمیکنه براش دختر. فقط یه مشت دارو میده که روز به روز ضعیف‌تر و لاغرترش میکنه. من که میگم داروهاشو قطع کنی. اما حریف برادرات نمیشم. والا تا وقتی نمیدونستیم چشه و دارو به خوردش نداده بودیم، سالم و سر حال بود. از وقتی این طبیبا 1000 جور عیب و ایراد گذاشتن روش، به این حال و روز افتاد. نگاهی به چهره مغموم ننه انداختم. هیچ شباهتی به اون منیژه خانم گذشته نداشت. دستاش به شدت لاغر شده بود. اما هنوزم علنگویی که آقا جون چند سال قبل بالاخره بعد از سالها زندگی براش خریده بود توی دستش بود. اش نشست روی گونم و خم شدم و بوسه‌ای به صورتش زدم. و با صدایی که از شدت بغض به لرزه افتاده بود گفتم: بذارید چند روزی پیش من باشه. میگم عطیه هم بیاد، حواسمون بهش هست. آقا جون از خدا خواسته سری تکون داد و گفت: باشه. راستی ماجرای فروش خونه و زمینت چی شد؟ واسه چی میخوای دارو نداره تو بفروشی؟ انتظار داشتم زودتر از اینا بیان سراغم و سوال جوابم کنن. اما خب بالاخره بعد از مدت‌ها پیداشون شده بود. گلویی صاف کردم و گفتم: میخوام از اینجا برم آقا جون. دیگه دلیلی واسه موندن تو این ده ندارم. از طرفی فیروز خیلی اذیتم میکنه. به هر بهونه‌ای میاد در خونم و آبروریزی را میندازه. به خاطر اینکه بیشتر اموال خان به من و بچه‌هام رسیده حسادت میکنه و نمیذاره آب خوش از گلوم پایین بره. آقا جون سری تکون داد: کار خوبی میکنی. برگرده خودمون. اینجوری واسه خودت هم بهتره. بچه‌ها زیر سایه خودم و کنار نوه‌های دیگمون بزرگ میشن.
خونه هم که الحمدلله بزرگه. احدم قصدش اینه که کم کم سواشه. اما به خاطر ننه دست و دلش به جدا شدن نمیره. تو که بیای اونم میره پی زندگی خودش. بس هر چی زحمت من و ننه تو کشید. لب گزیدم و آهسته گفتم اما من نمیخوام بیام ده آقا. میخوام برم شهر. تیمور خان قبل از فوتشون این تصمیمو گرفته بودن و میخواستن پسراشون توی شهر درس بخونن و پیشرفت کنن. حالا من میخوام کار نیمه تمومشون رو تموم کنم. البته که خودم خوب میدونستم این حرفم اصلا درست نیست و صحت نداره. و تیمور فقط و فقط واسه راضی کردن من که دوباره زنش بشم ماجرای رفتن به شهر رو پیش کشونده بود. اما مجبور بودم این حرفو بزنم تا با مخالفت کمتری روبرو بشم. آقا جون با شنیدن حرفم اخ می‌کرد و با خشم گفت بری شهر؟ یه زن بیوه و 2 پسر بچه؟ برید شهر؟ با خودت چی فکر کردی نفیسه؟ تو هنوز عاقل نشدی؟ میخوای بری توی شهر غریب تک و تنها چه غلطی بکنی؟ فکر کردی من و برادرات مردیم؟ مگه رو نشه مارد بشی که بتونی همچین غلطی بکنی؟ دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.